میخوایم الان این درخت انگور رو هرس کنیم. هرسش کردیم. این ساده ترین روش برای هرس درخت انگور هستش، چه در باغات سنتی و چه در باغات داربستی. هم مبتدی ها میتونن این روش رو به سادگی انجام بدن و هم افراد حرفه‌ای سالهاست که دارن از این روش نتیجه میگیرن و محصول برداشت میکنن. امروز توی باغ انگور هستیم که متعلق به خود شما دوستان عزیز هستش و میخوام خدمت شما دوستان عزیز نشون بدم که چطور میتونیم با چند برش ساده محصول سال آیندهمون رو تضمین کنیم. هیچ پیچیدگی خاصی نداره، فقط چند نکته مهم که اگه رعایتش کنید نتیجهش رو در فصل برداشت میتونید ببینید. اولین نکته هم که باید رعایت کنید ضدعفونی کردن قیچی و ابزار هرس هستش. با یه ترکیب دستساز اول قیچیمون رو ضدعفونی میکنیم. چند ثانیه صبر میکنیم تا قیچی و ابزار هرسمون ضدعفونی بشه و بعد هرس رو ادامه میدیم. ما روی یک درخت انگور عمدتاً دو نوع شاخه داریم. بیا نزدیک تا نشونتون بدم. شاخه‌های رشد رویشی یک ساله، این شاخه‌های یک ساله هستن و یک سال رشد رو پشت سر گذاشتن. رنج این شاخه‌ها نسبت به شاخه‌هایی که رشد 2 ساله هستن رنج روشنتری دارن. این شاخه‌های یک ساله و شاخه‌های 2 ساله عمدتاً رنج تیره تری دارن. ما شاخه‌هایی که برای باردهی استفاده می‌کنیم و بارگیری استفاده می‌کنیم فقط شاخه‌های یک ساله هستن و شما به هیچ عنوان نمیتونید از شاخه‌های 2 ساله، 3 ساله و 4 ساله بار برداشت کنید. پس شاخه‌هایی که یک ساله هستن رنج روشنتری دارن نسبت به شاخه‌های 2 ساله که تیره هستن برای بارگیری استفاده میشن. و بهترین نوع بارگیری رو میتونید از شاخه‌های یک سالی که از شاخه‌های 2 ساله رشد کردن برداشت کنید. الان این یک شاخه یک ساله هستش. باردهیش نسبت به شاخه‌ای که 2 سالی که اصلا بار نداره در این قسمت که سال گذشته هرس کردیم شاخه رشد رویشی یک ساله بود این یک سال پیش و 2 تا شاخه به ما داده. این قسمت شاخه 3 ساله هستش، شاخه 2 ساله، شاخه 3 ساله و شاخه‌هایی که از این قسمت رشد کردن به تنهایی توانایی تولید بار کمتری نسبت به شاخه‌هایی دارن که از شاخه‌های 2 ساله رشد کردن. اگه دقت کنید در قسمت‌های پایین این از خود شاخه رشد نکرده. باز هم از روی شاخه 2 ساله ما یک شاخه 1 ساله رو داریم. همونطوری هم که گفتم بهترین شاخه‌ها برای باردهی شاخه‌هایی هستن که از روی شاخه‌های 2 ساله رشد کردن. قاعده اصلی هرس درخت انگور خیلی ساده هستش. اگه شما ریشه درخت رو به عنوان یک کارخونه تامین کننده مواد برای قسمت‌های بالایی در نظر بگیرید، باید یک تعادل بین بخش پایینی ریشه و بخش بالایی که مصرف کننده هستش بتونید برقرار کنید. بسته به رقمی که مد نظر دارید برای هرس متفاوت هستش، ولی در کل شاخه‌های باردهی که برای هرس نگه می‌داریم عمدتاً باید دارای 1، 2 و 3 جوانه باشن. بیشتر از این باشه قسمت پایینی که به عنوان یک کارخونه تامین کننده قسمت‌های بالایی در نظر گرفته میشه نمیتونه نیاز درخت رو تامین کنه و عمدتاً خوشه‌ها و شاخ و برگی که به دست میاد شاخ و برگ و خوشه‌های ضعیف هستن و کیفیت چندانی نداره. دیدم که در ویدیوهای قبل هرس درخت انگور خدمت شما دوستان عزیز توضیح داده بودم هرس رو همیشه از قسمت پایینی و یک طرف درخت شروع میکنیم. از قسمت سمت چپ درخت و پایین دست درخت شروع به هرس میکنیم. اول از همه شاخه‌های اضافی رو برمی‌داریم، شاخه‌های اصلی رو نگه می‌داریم برای آخر سر. شاخه‌ای که به شاخلوله اصلی زیاد نزدیک هستش و میتونه شاخه‌های دیگر رو درگیر کنه این شاخه رو برمی‌داریم. فقط دقت کنید وقتی که می‌خواید شاخه رو بردارید درست چسبیده به تنه باشه، هیچ گونه سیخونش یا میخه باقی نمونه روی تنه اصلی تا نرکسایی رو از این قسمت‌ها شاهد نباشیم. شاخه‌هایی که به سمت پایین هستن رو هم همچنین برمی‌داریم. شاخه‌ای که به سمت پایین هستش ولی میتونیم از این 2 جوانه نگه داریم تا بتونیم شاخه گیری داشته باشیم در سالهای آینده. فقط همونجوری هم که خدمت شما دوستان از توضیح دادم سعی کنید وقتی که یک شاخه رو حذف میکنید یا شاخه رو برمیدارید درست چسبیده به تنه اصلی باشه و هیچ گونه زخم اضافی زای شیخونش یا ناخونی روی تنه اصلی باقی نمونه و ادامه میدیم
شاخه‌های خشکیش از سال گذشته روی درخت موندن رو هم همینطور حذف میکنیم. ما در این نکته 2 تا شاخه داریم. شاخه‌های باقی مونده رو نگه می‌داریم تا قسمت‌های بالایی رو هم شاخه‌های اضافی رو در بیاریم تا مجدد برگردیم و ادامه هرس رو انجام بدیم. شاخه‌های اضافی قسمت پایین رو حذف کردیم. حالا نوبت قسمت‌های بالایی هستش. همونجوری هم که گفتم شاخه شروع به بالا میره نگه می‌داریم. از اینجا حذف می‌کنم تا کار زیاد شلوغ نشه. ولی شاخه‌هایی که رو به پایین هستن رو مجدد حذف می‌کنیم و شاخه‌ایش خشک هستش و شاخه‌های رو به بالا در قسمت‌های بالایی شاخه‌هایی که مابین 2 تا شاخه هستن بستنی هستی. همونجوری هم که اولی ویدیو گفتم بهترین شاخه‌ها برای بارگیری شاخه‌هایی هستن که شاخه‌های رشد رویشی 1 ساله‌ای هستن که از شاخه‌های 2 ساله رشد شدن. الان این شاخه مستقیما از خود شاهلوله هستش و بارگیری و باردهی چندان جالبی به ما نخواهد داد باره چندان جالبی و به همین خاطر این شاخه هم حذف میکنیم. بریم به قسمت‌های بالایی درخت. همونطوری هم که گفتم شاخه‌های رو به پایین هم در قسمت‌های بالا هست. فقط دقت کنید که جای هیچ گونه ناخونی مجدد میگم روی تنه اصلی درخت نمونه. شاخه‌های رو به بالا حذف. شاخه‌هایی که مابین شاخه‌های اصلی قرار دارن رو هم همینطور حذف میکنیم. خب الان ما در این نکته 2 تا شاخه میتونیم نگه داریم برای بارگیری. شاخه‌های اصلی که ما اینها هستن، شاخه‌های میانی که فضای بین این 2 تا شاخه اصلی رو پر کردن رو در میاریم و شاخه‌هایی که رو به پایین هستن رو هم همینطور. خب حالا تمامی شاخه‌های اضافی که در قسمت‌های مابین درخت و شاخه‌ها بود برداشتیم. حالا برمیگردیم ببینیم چه نوع شاخه‌هایی برای ما مونده تا عمل هرس پایانی رو روی اون شاخه‌ها انجام بدیم. خب برمیگردیم قسمت پایین درخت. 2 الی 3 جوانه گفتیم نگه می‌داریم. جوانه اول، دوم و جوانه سوم و به صورت اوریپ از بالای جوانه سوم کات میزنیم و در ادامه شاخه گفتم شاخه‌ایش در 2 بند برای به شاخه گیری نگه می‌داریم. شاخه‌ای که رو به بالا هستش، اگه دقت کنید اگه من این شاخه‌ایش پایین هستش نگه دارم فضای بین 2 تا شاخه کم میشه و نمیتونم شاخه مورد نظرم رو نگه دارم. پس در اول شاخه‌ای که بالای شاخه پایینی هستش و رو به پایین هستش رو هم همینطور قطع میکنم و در میارم. پس چون این شاخه رو در آوردم میتونم این شاخه رو در 3 بند برای بارگیری نگه دارم. شاخه‌ای که رو به پایین هستش رو بر میدارم. در این قسمت چون فضای مقابل مسدود نیست و هیچ گونه شاخه‌ای وجود نداره که با این شاخه‌ها در تداخل باشه، میتونم در 4 بند شاخه‌ها رو حفظ کنم برای بارگیری بهتر. 1 جوانه، 2 جوانه، 3 جوانه و 4مین جوانه به صورت اوریپ کات میزنیم تا آب باران به هیچ گونه نتونه به داخل درخت یا شاخه نفوذ کنه. در این قسمت هم 1 جوانه، 2 جوانه، 3 جوانه و 4مین جوانه به صورت اوریپ کات میزنیم. قسمت های بالایی رو در میارم تا بهتر بتونم نشونتون بدم. شاخه‌ایشو گفتیم نگه میداریم چون مقابلش خالی هستش. 1 جوانه، 2 جوانه، 3 جوانه کات میزنیم. در قسمت های بالا اون شاخه رو میبینید به سمت شاخه پایینیش نگه داشتیم در حال حرکت هستش. پس به همین خاطر اون شاخه رو حذف میکنیم
این شاخه را از ته در میاریم. قسمت خشک شده‌ایش از سال گذشته مونده رو هم همینطور 1 زبانه، 2 زبانه، 3 زبانه و 4مین زبانه به صورت اوریب کات میزنیم. خب حالا اگه بخوام این زبانه رو نگه دارم، این شاخه رو نگه دارم، فاصلش نزدیکتر هستش به این زبانه. این شاخه رو در 2 بند برای شاخه جیری برای سالهای آینده نگه میدارم و شاخه بالایی رو در 3 بند هرس میکنیم و اینجا دستمون باز میشه که بتونیم این شاخه رو برای بارگیری نگه داریم. پس به صورت اوریب کات میزنیم. در قسمت بالایی باز هم اگه این شاخه رو نگه دارم، چون به طرف شاخه‌ای که برای بارگیری نگه داشتیم در حال حرکت هستش، پس شاخه رو حذف میکنیم. شاخه‌ای که به طرف بالا میره، چون اگه این شاخه رو به سمت بالا میره حفظ کنیم، نگه داریم، سایه انداز میشه برای کل درخت و عملکرد درخت رو پایین میاره. پس به همین خاطر در 3مین بند برای بارگیری این شاخه رو کات میزنیم. این شاخه چون به طرف قسمت های بالا و دیگه درخت هستش رو هم از ته در میاریم و شاخه‌ای که ما بین 2 تا شاخه اصلی هستش، این شاخه و این شاخه، در 1 زبانه برای شاخه جیری برای سالهای آینده که بتونیم بار درخت رو تامین کنیم نگه میداریم. شاخه رو به بالا رو هم باز کات میزنیم. پس به این صورت سمت چپ درخت رو هرس کردیم، میریم برای سمت راست درخت و به همین صورت در سمت راست درخت دوباره برمیگردیم تا شاخه رو، اول از همه شاخه‌های اضافی رو برمیداریم از قسمت پایین به بالا، شاخه‌هایی که رو به پایین هستن رو از ته در میاریم. باور کنید این در بحث هرس درختان میوه شما هر چقدر کاتی که محل برشتون نزدیک به تنه اصلی درخت باشه، همونقدر درخت شما بدون آفت، بدون دردسر و بدون اتلاف انرژی خواهد بود. چون اگه در این نکته سیخونچ یا جای ناخونی باقی بمونه، نرچزایی رو از این قسمت ها خواهیم داشت و قسمت اعظمی از انرژی درخت در این نقاط تلف خواهد شد که شما میتونید از این انرژی در بخش های بهتری مثل این شاخه برای بارگیری استفاده کنید. شاخه های بالایی رو حذف میکنیم. الان در این نکته 1 زبانه برای شاخه جیری در سالهای آینده نگه میدارم و به صورت اوریب کات میزنم. شاخه‌هایی که به صورت از نزدیک به شاخلوله اصلی درخت هستن رو حذف میکنیم. اول از همه در این نکته 1 زبانه نگه میدارم تا درخت روی شاخلوله اصلی سایه انداز ایجاد کنه و آفتاب و نور خورشید در فصل گرم مستقیما به تنه اصلی درخت ما نتابه و تنه رو خراب نکنه و قسمت هایی که به شاخلوله اصلی نزدیک هستن رو هم همینطوری در میاریم. الان در این قسمت من یه جای خالی دارم که میتونم در 3 زبانه برای بارگیری این رو نگه دارم. شاخه‌ای که رو به بالا هستش رو در میارم و شاخه رو در 1 زبانه، 2 زبانه، 3 زبانه برای بارگیری نگه میدارم. چون فضای مقابلش هم باز هستش، هیچ گونه خفگی رو شاید نخواهیم شد بود. قسمت خشکی که از سال گذشته مونده رو برمیداریم تا درخت بتونه به نحو احسن جای زخم رو بپوشونه. چون این شاخه به سمت پایین هستش و موقعیت خوبی داره، در موقعیت های استثنایی مثل این میتونیم شاخه رو حفظ کنیم تا بتونیم در این سالی که پیش رو داریم از این شاخه بارمون رو برداشت کنیم. ولی در سالهای آینده نیاز هستش این شاخه هم حذف بشه. همونجوری هم که گفتم در شرایط و موقعیت های استثنایی میتونیم بعضی از شاخه ها رو برای بارگیری در 1 سال نگه داریم، ولی در سال دوم که شرایط شاخه رشد میکنه و بزرگتر از این میشه باید شاخه حذف بشه. شاخه‌ای که به سمت راست درخت در حرکت در حال رشد هستش، چون فضای مقابلش باز هستش، 1 2 3 و 4مین زبانه هرس رو انجام میدیم برای بارگیری. شاخه رشد رویشی 1 ساله رو داریم به طرف پایین، چون میخوایم 1 شاخه از این قسمت در سال آینده در این نکته درخت داشته باشم. این رو هم به این صورت به صورت اوریب کات میزنیم. چون این شاخه خالی هستش
سعی میکنیم یک زبانه کمتر هرسش کنیم، نگه داریم تا شاخه‌زایی رو در این قسمت ها داشته میبینید. از اینجا یک زبانه داریم که سال آینده تبدیل به شاخه در این مسیر میشه و میتونیم شاخه های خوب و زیبا رو و پربار رو از این نکته داشته باشیم. از سومین زبانه هرسش میکنیم. در بالا دست و روی شاخلوله اصلی درخت چون فضای اطراف خالی هستش، اگه فضای اطراف پر بود من این زبانه شاخه رو در یک زبانه به عنوان سایه انداز نگه می‌داشتم. چون فضای اطراف خالی هستش میتونیم این رو در 3 زبانه برای بارگیری و به عنوان سایه انداز برای فصل گرم نگه داریم. در قسمت های بالایی باز هم شاخه های اضافه و شاخه های خشکی که از سال گذشته موندن رو برمی داریم. شاخه‌ای که به ما بین 2 تا شاخه اصلی هستش و رو به بالا در حال رشد هستش رو باز هم برمی داریم. چون فضای رشد این شاخه باز هستش من میتونم این شاخه رو در 3 زبانه برای بارگیری نگه دارم و در صورت نگه داشتن و حفظ این شاخه‌ای که ما بین 2 تا شاخه اصلی این شاخه و این شاخه هست باید حذف بشه و در 4 زبانه چون مسیر رشدش باز هستش نگه می‌داریم برای بارگیری. اول این شاخه‌ایش از پایین در اومده رو بردارم. شاخه‌ای که ما بین 2 تا شاخه اصلی هستش در 3 زبانه برای بارگیری نگه می‌داریم چون فاصلش با شاخه‌های دیگه خوب هستش و تداخل ایجاد نمی‌کنه. میتونیم این شاخه رو حفظ کنیم. شاخه‌ای که ما بین در صورتی که با این شاخه‌های مثل این مواجه شدی که چنگال هستن، شاخه‌ای که به طرف پایین‌تر و به شاخلوله اصلی نزدیک‌تر هستش رو نگه می‌داریم و شاخه بالایی رو حذف می‌کنیم. شاخه‌ای که در تداخل با این شاخه هستش رو باز هم حذف می‌کنیم و این طرف پایین دست درخت همونطوری هم که خودتون می‌بینید هرس شد و کاملا آماده فصل رشد جدیدش هست تا ما بتونیم بار و محصول خوب و زیبایی از این درخت برداشت کنیم. خب دوستان عزیز، ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. اگه تا اینجای ویدیو اومدید و هنوز ویدیو رو لایک نکردید لطفاً با یک لایک از ما حمایت کنید و اگر هم نمیخواید ویدیوها و مطالب بعدی رو از دست بدید معمولا آیکون سابسکرایب و کانال رو اینجا میذارم، میتونید روی آیکون کانال بزنید و عضو کانال بشید و اگر هم نظر و پیشنهادی داشتید میتونید در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. خوشحال میشیم که بدونیم از کجای ایران و کجای دنیا ما رو همراهی میکنید. تا ویدیوی بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپاریم. با امید دیدار.